خب، به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. فیروز احمد امیری هستم، مدرس زبان فرانسه. دوستای عزیز، از درس 23 از این به بعد قرار است که مکالمات روزمره فرانسوی نظر به درخواست دوستا میخوایم با هم دیگر کار کنیم. قبل از اینکه شروع کنیم درس لطفا یک قلم و یک کتابچه با خود داشته باشیم، چون که از این به بعد میخوایم یک کمی پیشرفته تر تدریس کنیم، چرا که اگر بخوایم هر روز کلمات رو به فارسی در زیر بنویسیم بد آموزی داره. بهتر است که از این به بعد با هم دیگر یک قلم کتابچه داشته باشین، شما هم در خانه کار کنین. و همچنین فراموش نکنین دوستای عزیز این کانال یوتیوبی رو سابسکرایب کنن، لایک کنن و این ویدیو و کلیپ هایی که در یوتیوب قرار میدم به دوستا هم بفرستین، برای کسایی که خواهان یادگیری زبان فرانسوی هستند، تا بتوانین از این طریق یک عده از دوستا که خواهان زبان فرانسوی هستن را با خود داشته باشیم، حتی همچنین اونا هم یک چیزی برداشت کنن. درس امروز ما ملاقات در داخل قطار است. rencontre dans un train. rencontre dans un train. ملاقات در داخل قطار. در این درس 3 شخص هستن، 3 شخص خانم هستن. دو نفر به پاریس زندگی میکنن، یک خانم هم انگلیسیه و یک خانم هم ایتالیویه. خب دقت کنین، اگر بعض جملات رو متوجه نشدین دوباره ایوی سرگوش کنین. پیش از اینکه درس دوباره باز شروع کنم دوستای عزیز، اگر کدام جای لغت یا اشتباه تلفظ میکنم خاطر نشان کنم که فرانسوی زبان مادری یا زبان اصلی من نیست. فقط هدف از این کلیپ ها کمک برای هموطنهای عزیزی که تازه میخواین زبان فرانسوی را فرا بگیرن به خاطر اینه. و من مطمئنم که اگر شما این کلیپ پر گوش کنین و درس رو دنبال کنین، مطمئنم که به ظرف 1 ماه انشالله میتونن مشکلات روزمره رفع کنن. خب شروع میکنیم. rencontre dans un train. ملاقات در داخل قطار. صوفی یک اسم، کلودیا و کلودیام یک اسم. sont dans le TGV. TGV. T به معنی train، G به معنی grand، vient به معنی vite. TGV یعنی قطار سریالسر یا تیز رفتار. de Breton à Paris. صوفی و کلودیا در داخل قطار سریالسر هستند از مسیر برتون به سمت پاریس. une jeune fille. یک دختر جوان بلند سفید entre dans le train. une jeune fille blonde entre dans le train. dans le train. یک دختر جوان سفید پوست داخل یا سفید داخل ترن شد. ماری اسم او شخص سوم ماری است یا ماری که به فارسی ما میگیم. میگه excusez-moi ببخشید. est-ce que ce train va à Paris؟ ببخشید آیا این قطار به پاریس میره؟ صوفیا جواب میده، دوست کلودیا. صوفی oui c'est le TGV 345. بله این قطار سریال سیر شماره 345 است. ماری میگه merci beaucoup سپاسگزارم. je suis anglaise. من انگلیسی هستم یا بریتانیایی هستم. et je ne parle pas très bien français. و من خیلی خوب فرانسوی صحبت کرده نمیتوانم. je ne veux pas prendre le mauvais train. و من همچنین نمیخوایم که ترن اشتباهی بگیرم یا سوار شوم. je ne veux pas prendre le mauvais train. من نمیخوایم ترن اشتباهی بگیرم. صوفی میگم bien sûr البته je comprends. من متوجه هستم. comment t'appelles-tu؟ اسم تو چیست؟ ماری جواب میده je m'appelle Marie. اسم من ماری هست. et vous؟ و شما؟ صوفی جواب میده صوفی moi c'est Sophie. ما صوفی هستم. et voici
و ببین مونمی دوست من کلودیا و این دوست من کلودیا هست. ال ایتالیان او ایتالیوی هست. مری، اینجا مری میگه انشانته، از ملاقات شما خوشحالم یا خوشبختم. کلودیا سوال میکنه دوست صوفی. moi aussi est-ce que tu viens souvent en France؟ من همچنین از ملاقات تو خوشحالم. آیا تو همیشه یا به صورت مقرر به فرانسه میایی؟ moi aussi، من همچنین از ملاقات تو خوشحالم. est-ce que tu viens، آیا تو میایی souvent یا همیشه یا اغلبا en France به فرانسه؟ ماری جواب میده نه pas très souvent، نه به صورت دوامدار یا همیشه یا اغلب یا بعض وقتها هم. et vous، و شما est-ce que vous allez souvent en France؟ آیا شما به صورت مکرر به فرانسه میرین؟ کلودیا جواب میده s'il te plaît، لطفاً. tu peux me tutoyer، تو میتونی مرا تو صدا کنی. tutoyer تو. tu peux me tutoyer، تو میتونی مرا تو صدا کنی. et صوفی aussi، و صوفی هم همچنان. oui en fait، بله و سرانجام j'habite avec صوفی، من به همراه صوفی زندگی میکنم. à Paris، به پاریس. مری où est-ce que vous habitez؟ شما با کجا زندگی میکنید؟ où est-ce que vous habitez؟ شما با کجا زندگی میکنید؟ صوفی جواب میده nous habitons rue de Bois de Boulogne، ما در جاده دو بوا دو بولون زندگی میکنیم. دو بوا دو بولون یک اسم جاده است. à côté de l'université، در کنار دانشگاه. ببخشیم یک دقیقه مکس شد به خاطر که فکر کنم مشکل از رکوردر است. خب به هر حال نمیخوایم این درس را از دست بدیم. صوفی nous habitons rue du Bois de Boulogne، صوفی میگه ما در جاده بوا بولون زندگی میکنیم. à côté de l'université، در کنار دانشگاه. مری formidable، این خارق العاده است یا عالی است. moi aussi، من همچنان. je vais étudier à Paris، ما به پاریس چقدر خسته کن شدی. خب je vais étudier à Paris، ما به پاریس تحصیل خواهیم کرد. c'est un programme spécial، یک برنامه خاص است. je passe 6 mois، ما 6 ماه را سپری خواهیم کرد en France، به فرانسه. et 6 mois en Angleterre، و 6 ماه را در انگلیس. کلودیا باز اینجا سوال میکنه qu'est-ce que tu études؟ و تو چیز کلودیا میگه چی چیز رو میخوایی یاد بگیری یا فرا بگیری بخوانی؟ qu'est-ce que tu études؟ چی چیز رو میخوایی بخوانی؟ ماری جواب میده j'apprends le français، من فرانسوی را یاد میگیرم یا زبان فرانسوی را میخوایم یاد بگیرم. je veux être professeur، من میخوایم یک استاد زبان فرانسوی شم یا یک استاد شوم. صوفی et où est-ce que tu vas étudier؟ و صوفی میپرسد تو کجا میخوایی تو کجا میخوایی تحصیل کنی یا درس بخوانی؟ مری جواب میده à l'université دوفین، به دانشگاه دوفین. دوفین یک اسم دوستان. مری à l'université دوفین، به دانشگاه دوفین. صوفی c'est incroyable، صوفی میگه این باور نکردنی است یا قابل تعجب آور است. نو اوسی، ما همچنین، یعنی منظور ازی در داخل یک دانشگاه میگه ما درس میخوانیم. تو ای آن پرومیرانی، تو آیا در سال اول هستی؟ مری میگه وی ووزوسی، و شما همچنان. با صوفی سوال میکنن
Sophie. Oui, nous allons être dans la même université. صوفی میگه بله ما در داخل یک دانشگاه خواهیم بود یا هستیم. کل شانس، چی شانسه. خب دوستای عزیز، در هر مکالمه ما پنج سوال رو آماده کردم که به خدمت شما ارائه میکنم و لطفا شما این سوالایی که میگذارم اینجا بنویسین بروی کتابچه و جواب در کامنت ها بگذارین تا با هم دیگر کار کنین تا مطمئن شم شما هم این درس ها کار میکنین در خانه ها. خود او sont les personnes actuellement. شماره یک، او اشخاص یا ای افراد اکنون در کجا بودن. préciser autant que possible. همچنان به اندازه ممکن مشخص کنین این اشخاص در کجا این مکالمه را انجام دادن. در داخل موتر بودن، در داخل بوس بودن یا در داخل ترن. شماره دو، est-ce que Marie est dans le mauvais train. شماره دو می نویسین که آیا ماری در قطار اشتباه بود. شماره سه، کی ای ایتالیان. کی بود ایتالیوی. کی ای انگلیز. کی انگلیسی بود یا از انگلتر بود یا بریتانیوی بود. شماره چهار، کی بود. کی ایتالیوی بود و کی انگلیسی بود. کلودیا بود ایتالیوی و کی بود انگلیسی. مقی بود انگلیسی. کدوم یکی از اینا بود و هر دو تا رو می‌نویسین. کی habite à Paris. کی به پاریس زندگی میکنه. سوفیا و کلودیا به پاریس زندگی میکرد یا مقی. او اگزکتومون و دقیقا در کجا. منظور از این دقیقا در کجا همون آدرس بود. در کدوم آدرس. خب شماره 5، qu'est-ce que Marie va apprendre. ماری چی چیز رو میخواد یاد بگیره و در دانشگاه بود. چی چیز رو دقیقا میخواد یاد بگیره. pourquoi و چرا میخواد ماری درس بخونه در دانشگاه و به چه علت. خب دوستای عزیز، این بود از درس امروز ما. امیدوارم خوش شما آماده باشه و لطفا فراموش نکنید. یک بار دیگه تکرار میکنم، این درس ها رو به دوستا و کسایی که میشناسین در گروه هایی که در اروپا و فرانسه زندگی میکنن لطفا بفرستین، به خاطر اینکه دوستایی که خواهان فراگیری زبان فرانسوی هستن با ما بپیوندن تا جمع ما زیادتر شود. من خوشحال میشم که اگر نظر و پیشنهاد و انتقادی که داشته باشیم نگاه کنم و حتما به خاطر بهتر شدن نوع تدریس حتما مسیج کنم و فراموش نکنید. یک بار دیگه تکرار میکنن، اگر در کدام جای یا کدام لغت یا کدام جمله اگر دیدین که بد تلفظ کردم، شما بر حسب ازی بدانید که زبان فرانسوی زبان مادری نیست. تا ویدیو یا برنامه دیگه شما رو به خداوند یکتا میسپارم. جور و صحت و سلامت باشید.